سلام به همه شما عزیزان که توی این لحظه مسیرتون به نظم رسیده. امیدوارم هر جا که هستید دلتون آرومتر از دیروز، نگاهتون روشن‌تر از همیشه و قدم‌هاتون به سوی اتفاقهای خوب هدایت بشه. اگر با نیتی در دلتون یا پرسشی در ذهنتون این ویدیو رو انتخاب کردید، امیدوارم تا پایان با من همراه باشید، چون حافظ امروز ممکنه پاسخی رو در گوشتون زمزمه بکنه که مدت‌ها منتظر شنیده شدنش بودیم. خدایا دلهای خسته رو دوباره به امید پیوند بزن. راههایی رو که در نگاه ما بسته به نظر میرسند با نور حکمتت روشن کن. به ما آرامشی عطا کن که در میون سخت‌ترین روزها هم امید رو فراموش نکنیم. رزقی پاک، عشقی صادق، سلامتی پایدار و خبرهای خوش نصیب همه کسانی کن که در این لحظه با نیتی پاک در کنار ما هستن و به ما بیاموز هر چیزی که اتفاق میفته اگر با تو باشه میتونه آغاز یک خیر بزرگ باشه. اگر آماده هستید نیت هاتون رو انجام بدید تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من مثل همیشه غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادیم با هم ببینیم حضرت حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنه. زاهد ظاهر پرست از حال ما آگاه نیست. در حق ما هرچه گوید جای هیچ اکراه نیست. در طریقت هرچه پیش سالک آید خیر اوست. در صراط مستقیم ای دل کسی گمراه نیست. تا چه بازی رخ نماید بیدقی خواهیم راند. عرصه که شطرنج رندان را مجال شاه نیست. چیست این سقف بلند ساده بسیار نقش؟ زین معما هیچ دانا در جهان آگاه نیست. این چه استغناست یا رب وین چه قادر حکمت است؟ کین همه زخم نهان هست و مجال آه نیست. صاحب دیوان ما گویی نمیداند حساب، کاندر این طغرا نشان حسبة لله نیست. هر که خواهد گو بیا و هر چه خواهد گو بگو. کبر و ناز و حاجب و دربان بدین درگاه نیست. بر در میخانه رفتن کار یک رنگان بود. خود فروشان را به کوی می فروشان راه نیست. هرچه هست از قامت ناساز بی اندام ماست، ورنه تشریف تو بر بالای کس کوتاه نیست. بنده پیر خراباتم که لطفش دائم است، ورنه لطف شیخ و زاهد گاه هست و گاه نیست. حافظ ار بر سطر ننشیند ز عالی مشربی است، عاشق دردی کش اندر بند مال و جاه نیست. خب دوستان، بعد بگم غزل امروز یک روایتی از تفاوت ظاهر و حقیقت، از این که حقیقت زندگی رو تنها با چشم دل میشه دید، نه با قضاوت‌های سطحی. در واقع این غزل یک دعوتی هست برای اعتماد، رهایی از قضاوت دیگران و سپردن دلتون به مسیری که عشق و معرفت اون رو روشن میکنه. تو بیت اول که میگه زاهد ظاهر پرست از حال ما آگاه نیست، در واقع حافظ میگه کسی که تنها ظاهر دین رو میبینه از حقیقت حال عاشقان و اهل دل خبر نداره. بنابراین قضاوتی اگر انجام بشه ارزش دلازردگی نداره. و میبینیم که امروزه خیلی از قضاوت‌ها بر اساس ظاهر انجام میشه. آدم‌ها بدون اینکه بدونن چه اتفاقی توی زندگی بقیه افتاده، چه تصمیم‌ها و شکست‌هایی رو گرفتن،
اونها رو قضاوت میکنن و باید به قول معروف تا وقتی که با کفش های کسی راه نرفتید راه رفتنشون رو مسخره نکنید. در تفسیر بیت دوم حافظ میگه هر اتفاقی که در مسیر سلوک و رشد برای انسان رخ بده در نهایت به خیر اون ختم میشه و در راه درست گمراهی وجود نداره. شاید فکر کنید گیج شدید، نمیدونید چه اتفاقی داره براتون میفته، اما اگر در مسیر درست قرار گرفته باشید ختم به زیباترین خیرها میشه براتون. و باید بدونید که گاهی شکست، تأخیر یا حتی از دست دادن یک فرصت همون چیزی هست که بعدها مسیر زندگی رو بهتر میکنه. و حافظ میگه اگر نیت انسانها پاک باشه حتی سختی ها هم براشون مثل یک آموزگار عمل میکنه. در بیت سوم حافظ میگه تا ببینیم روزگار چه بازی تازه پیش میاره، ما تنها مهره کوچیک هستیم که توی یک دنیا، توی یک دریای بزرگی هستیم. زندگی همیشه مطابق برنامه‌های ما پیش نمیره و حافظ از ما میخواد که انعطاف داشته باشیم، بتونیم کنترل داشته باشیم روی خودمون و آرامش واقعی زمانی پیدا میشه که تلاش کنیم و نتیجه رو با آرامش قبول بکنیم. تو بیت 4 حافظ میگه این جهان با همه زیبایی ها، پیچیدگی ها و سرسختی هایی که داره یک راز بزرگه که هیچ انسانی به طور کامل نمیتونه اون رو درک بکنه و نمیتونه برای همه زمینه ها پاسخ درستی پیدا کنه. گاهی وقتها بزرگترین آرامش همونطور که گفته شد پذیرفتن این حقیقت هست که لازم نیست ما دلیل همه چیز رو بدونیم. بهتر اعتماد کنیم و این اعتماد رو جایگزین اضطرابمون بکنیم. در بیت 5 حافظ میگه خدایا این چه حکمتی هست که انسان زخم‌های زیادی رو در دلش داره اما حتی فرصت ناله کردن هم پیدا نمی‌کنه. خیلی از دردهای انسان‌ها دیده نمیشه و حافظ به ما یاد میده قبل از اینکه قضاوت کنیم مهربون باشیم، چون هر انسانی در درون خودش یک نبرد پنهان رو داره و ما فقط ظاهر افراد رو میبینیم، نمیدونیم تو دلشون چی داره میگذره. در بیت 6 حافظ میگه انگار مسئول این جهان حساب درستی از رنجها نداره، چون در ظاهر عدالت همیشه دیده نمیشه. و این بیت یک بیان پرسشی هست، نه یک انکار از ایمان. در واقع حافظ داره نشون میده حتی انسان مؤمن هم گاهی از شدت درد با خدا گفتگو میکنه و توی این گفتگوهاش گلایه هم میکنه و همین گفتگوی صادقانه که گلایه هم توش داره بخشی از ایمان انسان ها هست. اما در بیت 7 حافظ میگه درگاه عشق جای تشریفات، غرور و فاصله نیست و هر کس بخواد میتونه واردش بشه. محبت واقعی انسانها رو با هم برابر میکنه. در روابط سالم جایی برای تکبر وجود نداره و ارزش انسانها به صداقت دلشون هست، نه جایگاه اجتماعیشون. ما خیلی وقتا توی روابط خودمون هم میبینیم دوستانی هستن از 2 طبقه متفاوت، اختلاف مالی متفاوت، اختلاف فرهنگی، تحصیلی، اما انقدر روابطشون قشنگه که اصلا براشون اهمیتی نداره اون اختلافی که وجود داره، چون خود انسانه هست که مهمه. تو بیت 8 میگه راه میخانه و حقیقت مخصوص انسانهای صادقه و افراد ریاکار راهی به اون ندارن. یعنی رشد معنوی بدون صداقت امکان پذیر نیست. تا زمانی که انسان‌ها یک نقابی روی چهرهشون داشته باشن و نتونن خود واقعیشون رو بشناسن،
اون حقیقت رو انکار میکنن. در بیت 9 حافظ میگه اگر زیبایی محبوب در کسی دیده نمیشه، ایراد از ظرفیت خود ما هست، نه از محبوبه. دنیا همونقدر زیباست که نگاه ما اجازه میده و بسیاری از محدودیت ها از ذهن ما هست که شروع میشه، نه از واقعیت بیرونی. این ذهن ما هست که ظرفیت پذیرش خیلی چیزها و اتفاقات رو نداره. تو بیت 10 حافظ خودش رو شاگرد پیر خرابات میدونه، چون لطف اون همیشگی هست و برخلاف لطف کسانی که بر اساس منفعتشون رفتار میکنن این لطف رو داره معنا میکنه. به انسان‌ها و ارزش‌های تکیه کنید که ثبات دارن و از رابطه‌هایی که بر اساس منفعتشون بنا شدن فاصله بگیرید، چون ماندگار نیستن. و اما تفسیر بیت 11 این هست که اگر حافظ دنبال مقام و جایگاه نیست، از بزرگی روح ایشون هست، چون عاشق واقعی در بند مال و شهرت نیست. آزادی واقعی زمانی شروع میشه که ارزش خودت رو وابسته به تایید دیگران، وابسته به شهرت، مقام و ثروت ندونی. و حافظ در این غزل میگه انسان رو به سفری از ظاهر به باطن دعوت میکنه و نشون میده که حقیقت زندگی پشت قضاوت‌ها، ظواهر و نقش‌های پنهان هست که هر روز بازی میکنیم. از نگاه حافظ کسی که دلش با عشق همراه باشه، حتی اگر در ظاهر مورد سرزنش قرار بگیره، در حقیقت به حقیقتی عمیق‌تر نزدیک میشه. این غزل یادآور میشه که مسیر رشد همیشه با تایید دیگران همراه نیست و گاهی باید با آرامش راهی رو ادامه داد که تنها دل اونها رو میشناسه. ما توی این دوره از زمان بیشتر از زمانهای دیگه در معرض قضاوت، مقایسه، تجملات، چشم و همچشمی و فشارهای اجتماعی قرار داریم. شبکه‌های اجتماعی رقابت‌های کاری و دغدغه‌های پوچ زیادی رو ایجاد کردن. حافظ با زبانی شاعرانه میگه اگر آرامش میخواید اون رو از جای شروع کنید که اجازه ندید نگاه دیگران شما رو تحت تاثیر قرار بده. یعنی خودتون رو مقایسه نکنید، تحت تاثیر قضاوت دیگران قرار نگیرید. براتون مهم نباشه که دیگران در مورد شما چه فکری میکنن. اون کاری که فکر میکنید درسته و شما رو خوشحال میکنه انجام بدید. و در پایان همین غزل نوید میده که هیچ تجربه‌ای بی‌معنا نیست. حتی اگر امروز شکست بخورید، جواب خیلی از پرسش هاتون رو ندونید و نگیرید، باز هم توی مسیر درست و آگاهی قرار گرفتید. تمام اون اتفاقاتی که براتون افتاده یک جایی به دردتون میخوره، یک جایی بهتون یه چیزی رو یاد داده و این رو بدونید که حقیقت همیشه در دل سکوته، نه در هیاهوی قضاوت. هر قدمی که با نیت پاک برداشته بشه، با نیت رشد، آگاهی و درست برداشته بشه، انسان رو یک قدم به روشنایی نزدیکتر میکنه. در نگاه حافظ عشق فقط یک احساس نیست، بلکه شیوهی برای زندگی هست. کسی که با عشق زندگی میکنه یاد میگیره که هر اتفاق اگر تلخ هم باشه میتونه بخشی از مسیر باشه. به همین دلیل هست که این غزل داره انسان رو به جای جنگیدن با همه اتفاق دعوتش میکنه به آگاهی، به درس گرفتن و این همون آرامشی هست که از اعتماد به حکمت الهی و شناخت حقیقت به دست میاریم. اگر با نیتی این غزل رو گرفتید، حافظ
قبل از اینکه وعده یک اتفاقی رو بخواد قطعی بده، شما رو به تغییر در نگاهتون دعوت میکنه. میگه شاید این روزها احساس کنید که دیگران شما رو درک نمیکنن، یا تصمیمی گرفتید که با مخالفت یا قضاوت روبرو شده. پیام این غزل این هست که قبل از هر چیز به نیت و مسیر خودتون توجه بکنید. اگر از روی آگاهی و خیرخواهی قدم برداشتید، لازم نیست که همه با شما هم نظر باشن. راه درستتون رو ادامه بدید و نشانه از پایان تدریجی یک دوره سردرگمی شما هست این تصمیم. ممکنه خیلی از جواب‌ها رو هنوز به صورت واضح و روشن نگرفته باشید، اما حافظ داره یادآوری میکنه که همه حقیقت‌ها توی یک لحظه آشکار نمیشه. گاهی لازمه کمی صبر بکنید، با آرامش تصمیم بگیرید و به جای شتاب و عجله به نشونه‌هایی که زندگی جلوتون قرار میده توجه بکنید. و داریم میگه اگر نیت شما درباره عشق، کار، آینده یا آرامش دلتون بوده، این غزل بیشتر از هر چیز به شما امید میده که با حفظ آرامش، صداقت، دوری از ریاکاری مسیر رو آماده بکنید. شاید اون چیزی که امروز یک مانع برای شما به نظر میرسه، توی آینده نه چندان دور پلی برای رسیدن به یک جایگاه بهتر باشه. در واقع این فال داره شما دعوت میکنه به سمت آرامش، امید، فروتنی و ادامه دادن. اگر احساس میکنید بخشی از این غزل با حال و دل امروزتون همراه و همصدا بوده، خوشحال میشم که نیت و احساساتتون رو توی بخش نظرات با ما اشتراک بذارید. خوندن تجربه های شما این جمع رو صمیمی‌تر و پربارتر میکنه. اگر از این تفسیر لذت بردید، با لایک کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها این کانال رو حمایت بکنید تا بتونیم غزل‌های بیشتری از حافظ و دیگر بزرگان ادب فارسی رو با هم بخونیم و مرور کنیم. تا دیدار بعدی مراقب دل مهربونتون باشید، با امید زندگی کنید و یادتون نره که گاهی یک بیت شعر میتونه چراغ راه یک عمر باشه. بدرود.